برای ما میگی بیشتر باز کنی و جنبندی بکنی از دلایلی که این کارگرها هنوز اونطور اعتصاب گسترده نکردن و فراگیر نشده در صنایع؟ خب آقای رحمانی عزیز اشارات دقیقی داشتن، من فقط یه شاید مواردی باشه که لازم باشه اضافه کنم. یکی اینکه در نظر داشته باشید که بعد از آبان 98 به این ور طبقات کارگر و طبقات فرودست نقش بیشتری در تظاهرات داشتن، این موضوعی که خب خیلی‌ها بهش اعتراف دارند. این هم که ما خیلی از کسانی رو که میبینیم بازداشت شدند یا حتی محکوم به اعدام شدند و برخوردهای امنیتی متحمل شدند، خیلی هاشون متعلق هستند به خانواده های کارگری، خانواده های بازنشستگان، معلمان، همطور که آقای رحمانی اشاره کردن، بیکاران، دانش آموزان، دانشجویان، که خود اونها هم بخش عظیمی از اونها متعلق به همین خانواده ها هستند، خانواده های مزدبگیران. بنابراین این که واقعا کارگران یا مزدبگیران شرکت نداشتند به نوعی این رو میشه زیر سوال برد، اما این که چرا در کارخونه ها صورت نمیگیره، دلیل اصلیش به خاطر نبود تشکل های مستقل هست. ما یک سری تشکل هایی رو داریم که تشکل هایی هستند که از طرف دولت به رسمیت شناخته شدن، در بزنگاه ها به عنوان کسانی که بیان ریش سفیدی بکنن وارد عمل میشن، اما در کنار اون ما تشکل های مستقلی داریم که الان خیلی از اعضای فعالش و اعضای سرشناسش در زندان هستند. رضا شهابی، حسن سعیدی، داوود رضوی، شاپور احسانی راد و حتی الان هم بازداشته از میان کارگران صورت میگیره. در مورد معلمان هم همینطور، در اردیبهشت ما قبل از آغاز اعتراضات سراسری ما دیدیم که بیش از 250 معلم بازداشت شدند. اینها به اون شبکه‌ای که وجود داره آسیب میزنه، سازماندهی، و خب این یک دلیل اصلی هست. ضمن اینکه در نظر داشته باشیم در برخی از مناطق مثل پارس جنوبی یکی از دلایلی که بحث هماهنگی اعتصاب به هم خورد در مهر ماه این بود که فواصل زیاد جغرافیایی بود، کیلومترها مجتمعها با هم فاصله داشتند. اما یه نکته هم من اینو اضافه کنم و بعد بلنگو رو بدم به شما و سایر دوستان، این که در نظر داشته باشیم که این وضعیتی که الان حاکم هست به معنی ساکت بودن کارگران باز هم تاکید میکنم نیست. کارگران شرکت دارند اما نه به صورت سازمان یافته، و خب راه حل هایی هست درست مثل همون که آقای رحمانی اشاره کردن، کمیته های مستقل کارگری، شوراهای کارگری که نمونه شد در سال 97 در گروه ملی صنعتی فولاد ایران در اهواز دیدیم، و یا شرکت نیشکر هفتم.